افشو چته؟ لعنت به این خاطر خواهی کاکو بدجوری خرابشون. جوون نترس، دل به دریا بده. کاکو ترسم از اون بره آبه. خودم میفرستمت کیش آب از آب تکون نخوره. نمیدانم کاکو. به ما میگن جاسم اکسپرس. خودت علاف این پسره نکنم. آخه شهلا بهم قول داده بود تازه بهم قسم خورد که میخواد بیاد شیراز خواستگاری. تازه رفته برام حلقم خریده بود. ببین این افشینه جادو جنبلت کرده ها. وا خودتو تلف نکن، تو خودت یه پا شیطون شیراز بودی. بابا بیا بریم. دمت گرم. بزرگ خوب. خدا به همراهتون. راسته یه لحظه دیدنه الله معاك دو ته دنیا رو میرم مثل تموم عاشقان دنیا رو کونم میگیرم. الو دیدی چه خوش گذشت؟ اما دلم پیش افشین. مرد با حرفش الوعده و وفا. تو اینجا چیکار میکنی بسر؟ به ما میگن جاسم اکسپرس. عزیزی میگه صابوش نمیخواد. آخ یه دوست دختری دارم شر و شیطون و بلا شهر رو به هم میریزه وقتی که میادش این درا. یه آتیش باره دارم وقتی که چشمک میزنه دل همه اهل محلمونو از جا میکنه. عشق و صفای دنیا فقط تو این دو حرفه. دوست دخترم خوشگله و دوستش به رنگ برفه. یه دوست دختری دارم شر و شیطون و بلا یه تیکه الماس میمونه بین تموم دخترا. عروسک خوشگل و نازه عسل تو بغلی هیچکی مثل اون نمیشه تو دلبری و خوشگلی. عشق و صفای دنیا فقط تو این دو حرفه. دوست دخترم خوشگله و دوستش به رنگ برفه. واسه عاشق شدن این دلم همیشه حاضره. اگه بگه واسم بمیر لب در کنه من میمیرم. مثل تموم عاشقا دنیا رو کولم میگیرم. واسه یه لحظه دیدنش تا ته دنیا رو میرم. بهترین کادوی این دنیا رو واسش میگیرم. عشق و صفای دنیا فقط تو این دو حرفه. دخترم خوشگله و دوستش به رنگ برفه. عشق و صفای دنیا فقط تو این دو حرفه. دوست دخترم خوشگله و دوستش به رنگ برفه. افشین هستش. افشین من میترسم. نترسن جاسم کارشو بلده. نترس
افشو به ما میگن جاسم اکسپرس. عزیزی یک موستر اینا کم شد کلت میکنم. نترس میگم همه چی اوکیه. نترس میگم دختر شیرازی جونم خدا به همراهتون. شیرازی افشین و پگاه پس از 4 ساعت سرگردانی سحرگاهان توسط پلیس کویت دستگیر و روانه زندان می شوند. افشین جعفری ملقب به افشو آبادانی به جرم ورود و خروج غیر مجاز به کشور به 1 سال زندان و جاسم بوشهری معروف به جاسم اکسپرس به جرم قاچاق انسان و خلافهای مکرر به حبس ابد با اعمال شاقه محکوم می شوند. پگاه شیرازی به حکم دادگاه بیگناه و به خانواده خود در شیراز برگردانده شد.